حامی این برنامه روبه گوجه فرنگی دلپذیر. با تقدیم سلام، خسته نباشید. خوشا به دعزا با برنامه آشپزی. امروز ما باز هم در خدمت شما هستیم با یه غذای بسیار خوبی که همراه با گوشت مرغ آمده می‌سازیم. غذایی که امروز آمده می‌سازیم گوشت مرغ همراه با سماراخ و سبزیجات است که به شکل خوب درست آمده میشه. و در کنار از یک سالاتی آمده می‌سازیم که همراه با کچالو آمده میشه. کچالو جوشانده که نرم شده است. میره مواد لازم هم میبینیم کسایی که علاقه مند این غذا هستن و کسایی که میخوان امتو یک سلات خوب و یک غذا خوب آماده بسازن، مواد لازم میشه میبینیم و برمیگردیم. گوشت مرغ همراه با سماراق. گوشت مرغ، سماراق، آرد ترمیده، روغن، زردک، مرچ سیاه، نمک، پاپریکا، روب دلپذیر، سرکه، مرچ تازه، پیاز، مرچ دلمه، نعنا، بادنجان رومی، کاهو، روغن زیتون و کچالوی جوشانده. اینجا آرد ترمیده هم ضرورت داریم. شاید بگیم که آرد ترمیده رو بشید چی میکنیم؟ همراه با گوشت یک جا آماده میکنیم. یک لواب بسیار صاف و خوب و مزه‌دار اگر میخوای بر خود آماده کنی، باز یک کمک آرد ترمیده رو داشته باشه. میفهمی؟ زیادتر کسا لوبیا آماده میسازن لواب دار نمیبشن. از روب اضافه کنید داخلش، روب دلپذیر تا لوابدار خوبتر شود. و اگر آبش بیخی زیاد میمشه، اگر میگی که روب اضافه کنم باز چی میشه؟ این خوب میخوام هم ترش میشه، رنگ خود تغییر میده. پس آرد سرخ کنه همراه با کمی روغن یا مسکه. وقتی کمی سرخ شد رنگ خود تغییر داد و دیدی خودت یکی که میداشته باشه او از بین ببره، بعدش آرد داخل قورمه اضافه کنی، خوب مخلوطش کنی، ببینی چی یک لواب صاف و مزه‌دار و خوبی برای خود آماده میسازه. و اگر کم آب میداشته باشه و از ضرورت به کمی داره که مثلا آب کمش دور کنی، پس روب اضافه کنی تا خوبتر آماده شود. خب گوشتی که هست، سمارخ هم هست، اینجا آرد ترمیده هم هست و یک کمک زردک هم هست. اینجا دو دانه بود، تیرمی هم کارم هم یک دونه هزی را خورد. یک کمی چسک خور است. خب این هم گوشت مرغ. کناره به این اندازه آماده میکنیم. گاز روشن. این هم گوشت مرغ و این هم زردک گیرم به این اندازه آماده میسازم. هم رو با می گوشت اضافه میکنیم و ای هم سماراق ای رو اضافه میکنیم هم رو با می گوشت یک جای. سماراق پیش از پیش توتا سروت شده بود، آماده شده بود. اوه چی سر صدا را انداخته. بایدی شما دیده که گوشت ما به چه شکل آماده ساخته ما. ای هم مرچ سیاه، ای هم کمک نمک، کمک پاپریکا اگر داشته اضافه کنیم، اگر بود اگر نبود هیچ فرق ندارم. همین خم
تعریف این پاپریکا یک نوع مرچ سرخی است که خشک میشه و بعدش آماده میشه. یوم یک کمک آرد. به اندازه یک قاشق آرد اضافه میکنیم. زیاد نه، یک قاشق. یک کمک آرد صرف. حالا مخلوط شد. خب یوم روب دلپذیر یک دانه قاشق بگیریم. رو به دلپذیر اضافه میکنیم و حال پس همه مواد را مخلوط میکنم. میفهمی استیو مکسیکویی که هست ما به من اندازه توتش میکنم. این مرچ تازه یک کمی که سرکام اگر اضافه کنیم چی میشه؟ سرکه هم اضافه کردیم. این هم آب. ببینید حالا چقدر آبگینه است، ولی یک جوش بخوره کاملا به یک لواب بسیار خوب و روشن و تمدار و مزهدار تبدیل میشه. و شروع میکنیم از کمک پیاز. هم مرچ دومه اگر داشته باشه بهتر است. یام بسیار خوش بود. پاپیون بادنجان رومی که از قسمت داخلش استفاده نمی کنیم، از قسمت بیرونش استفاده می کنیم به خاطر از اینکه نمی خواهیم این سالاتی که آماده می سازیم آبدار باشه. و اگر شما در خانه کوه می داشته باشه، گشنیز می باشه که کمک پشمرده خراب می باشه، داخل آب کلورین اضافه کنی، این ترکوری رو اضافه کنی و بعد 3-4 قطره آب لیمو اضافه کنی داخلش، برای 15 دقیقه بانی 15 دقیقه باید کنی که تازه و تازه تر خود ساخته. هم نمک، مرچ سیاه جوکوب، این هم آب لیمو، آب لیموش زیاد انداختیم. این هم روغن زیتون. میفهمی این سالات ما بسیار خوش دارم و بسیار دوست دارم. شما میتونی هضمی سالات برای خود آماده بسازی، برای کسایی است که میخواید لاغر بسازن خدا، ولی در کنار از این هیچ وقت نان خشک استفاده نکنید. وقت کچالو باشه دیگر نان خشک ضرور نیست. به اندازه مخلوطش میکنیم که حال کریمی میشه و یک رنگ خوبی را برای خود میگیره و یک سالات بسیار مزه‌دار و طعم‌دار آماده میشه. میبینی؟ خب این را اضافه میکنیم داخل این کاسه. هم غذایی که آماده ساختیم، گوشت و مرغ است همراه با ترکاری که آماده ساختیم، یک خورمی بسیار خوبی است. یک بار آماده بسازید برای خودتان برای اطفالتان فایده بسیار زیاد براتان میرسانه، اقتصادی هم میشه، لذیذ هم است و کاملا این غذا جدیدی که همراه با انواع اقسام ویتامینا را برای خود داده، یعنی پروتئین بسیار زیاد داره. خب به اندازه وقتی آماده ساختیم یک کمکی هم گشنیز برش آماده میسازیم، صرف به خاطر تزیین کردنش کنم. تزیین خاصی نداره، فقط به خاطر خوشبو ساختنش که گشنیز یک خوشبوی خاص برای خود داره. کمکی
اضافه میکنیم و بس از ایان بود دو غذایی که آماده ساختیم. خدا کنه خوشتون آماده بشه، شما هم میتونید اما تو از یک غذای خوب مزه‌دار استفاده کنیم. و باز هم در اخیر تشکر میکنیم از رو به دلپذیر، محصولات دلپذیر. با داشتن تو محصولات خوب همیش غذای خوب و مزه‌دار ما میتونیم آماده بسازیم. ای بود برنامه امروز ما، تا برنامه بعدی شما رو به خداوند پاک می‌سپارم. شاد و موفق و خوش و خوشحال باشید. خداحافظ. حامی این برنامه رب گوجه فرنگی دلپذیر.